ای دادگاه خاکیان، ای آسمان بیکران، تنگ از حال تاجکان در خاک و زیر خاکدان. ای دودی آتشگاه ها، موجگاه آها، تخت بلندی اهورا، بخت بدی اجدادها. گویند بر اجداد ما بودی ظفر، بودی پدر، از شکل تمی ساختن مردان میدان سپر. بیراق عدل کاویان پر میزدی بالای سر، در دست صدها دسته‌ای آزادگان باختر. تاجیک ز راه راستی اول زمین را کشت کرد، از بحر آتشخانه ها با آب رویش خشت کرد. کشت نخستین را درود، یشت نخستین را سرود، در وصف میت را مهر پاک، قانون اول را نوشت در اسمت زاینده خاک. شهر نوی بنیاد کرد، باغی نوی آباد کرد، هر آنچه بودی دسترس او در زمین ایجاد کرد. یک کس رسید و ناگهان گهواره ما را گرفت، یک کس ندیده حرف را قانون سینا را گرفت. چون خوان یغما شد زمین، بحر تلاش یک نگین، صد قوم کوته آستین، از هر کنار و هر کمین، جا کرد بلخ و سغد را در حلقه انگشترین. دنیای تاجیک تنگ شد، مأوای تاجیک سنگ شد، از هم گسسته بندها، هر سنگ یک اورنگ شد.